آقا داری چی کار میکنی؟ ولش کن بابا، یه ذره برو جلوتر. آقا ببخشید، حالت خوبه؟ آقا من دستام بنده، میگم دروازه دولت هم اینجاست. دروازش که همینجاست ولی دولتی نیست، ملک شخصیه. بگو دوستم بیارم. دوستتم باهاتن؟ تا چند هستین؟ بگو بیشتر بمونه. تا 9 هستین؟ نه بیشتر بمونه. نه تا چه میگی؟ مادر من امیر من قرصگه خوردم تا صبح بکنم. هلا حسحس، هلا بالزين. حيهم. هلا ابو عمر. هلا حسحس. فيدان. الله لا يفهد امرك. جايتني علومك في المزرعه يا المخزي، وش انت مسوي في المزرعه؟ هلا عبود. میخوام شاسی بلندم و توی 10 روز تبدیل به لامبورگینی کنم. بهم پیشنهاد بده تو کامنتا چیکار میتونم بکنم. برو بده. من چهار میتونم بیام. هر کی حرف بزنه اون تکون بخوره با نهار بگیره. یعنی سگ تو اون نهاری که تو میخوای بخوری خون خر حروم‌تره. برو گم شو. بین استیک آهو و استیک گراز گیرم. نه برگ میخورم. لطفا برای من برگ بگیرید. خب بالاخره نفهمیدیم بکنیم یا نکنیم. ببین شهرام، این سری دیگه میخوایم بازی کنیم و جر بزنیم. من میدونم تو باش. خب بگو. وامه باش. استوب مینا. مامان محمد. مامان محمد خواهش بله. اسمم مریم. حداقل مینوشی مریم. مامان محمد 4 تا می داره. مامان محمد 20. فامیل مظفری. معینی. چه عجب یکی رو درست گفتی. آفرین. هیچ وقت فامیلی مامان محمد یادم نمیره. یه قرآن نیست. همین درست نوشتی آره؟ عزیزی فامیلش مامان محمد معینی. خب میوه؟ من میوه رو ننوشتم کشیدی از دستم. مامان محمد. آخه مامان محمد میوه؟ بابا ندیدی یک هلوی 20. خیلی بی تربیت. خیلی بی تربیت. هلو خوشمت. خب اشیا؟ مبل. مامان محمد پلاستیکی. تو سرت برم. خب بابا این همه تزق مزق شده. روز لب زده، جل لب زده، اینا پلاستیک همش دیگه. 20 امتیازم بده به خودت. خب حیوان؟ مار. مامان محمد. مامان محمدو که اشاش کردی میوش کردی، حیوانش دیگه چیه؟ بابا یک پلنگیه. بابا خود مامان محمد نمیدی ببین خودت میفهمه چیه. نیست. دست درد نکن. مامان تو را حضرت عباس دور اومدیم سفر سفرا زهر مارمون نکن. اینا رو بادشو گرفتی، اینا رو ندیم بابا بخوره دا. به قرآن شبیه سی رو امیرمون میکنه. آواره کوچه خیابونمون میکنه. نکن اینجوری. ماما خوبه؟ با گوزاد ماره به رگبار میبندی، تو مدت سگ مرده چه بوی گندی. هیچی نگو نموخوام صداشو بشنوم. به تازگی یک ویدیو در فضای مجازی دست به دست شده است که همه با دیدن آن پاپیون کرده و نشان میدهد که کیفیت بیضه انسان به سن و سال نیست. ارتفاع این دکل به قدری است که کارمندان اداره برق و مخابرات برای بالا رفتن از آن از دوست و آشنا و محل حلالیت گرفته و برای سلامتی خود خیرات میدهند.
Kocanız ile kaynananız denize düştü, hangisini kurtarırsınız? Balıkları. من بعضی از خانم‌ها خواهش میکنم موقعی که میبینید من تو خیابون دارم میرم یا میبینید از پرایدم پیاده شدم، احساسات خودتون رو کنترل کنید. برا من قابل درکه مقاومت در مقابل مردی به این زیبایی از پراید پیاده شده و حداقل 50-60 هزار تومان پولم تو حساب بانکیش هست. خیلی مشکل. چقدر سخت دارم دقت میکنم این دفعه گلر بگیرمش دیگه. گلی بهت نرد ای وای ای وای ای وای باریکلا نه باریکلا نه باریکلا چقدرم که ماشاءالله هنرمندانه و چقدرم سرعتی و به عقل جن قد نمیده این کارایی که تو میکنی و مرخصی و خام کف بکردم اینجا از بس میدم. مرخصی میخوای؟ ها بیا به برگ مرخصی تا برگ مرخصی تقاضای مرخصی نامه بیده. لطفا مرا به مدت 20 هفته ول کنی. اکبر و سرت با امت مکه نوشتی. و من وقت بخوام برام مرخصی روحیم خراب نشده دیگه نمیتونم اینجا بمونم. تو اصلا روح داری که روحیه داشته باشی؟ اگه تو روحت من شلیک بکنم نمیشه. برگم شو چکو پیگیری کن بیم پاس این کی بود؟ تو من شوخی داری مگه؟ بلد سک من گاوم من نمیفهمم. من میام اونجا خار مادر تو چسب دوقلو میزنم. بی ناموس بگیر من اومدم ره. چون آهنگ لطیفیه باید یه جوری ابی جون بخونی که این ملت بتونن بخوابن. همونطور که میدونی تو کنسرت های من 50% مردم خوابن، یه 25% مردم در حال گریان، 25% مردم هم که زدن اصلا نیستن. داری چیکار می‌کنی؟ قبله او بره. داداش این اصلا حالش خوب نیست، زودتر اورژانس رو بفرستید. داداش میخوای یه بار از دهنش امتحان کنی شاید نفسش برگرده. حامله ای یعنی که دکتر اشکار نکرده فقط یک بار شورت مردونه پوشیدم باسه اونه دیگه کار از کار گذشته خانوم. این دفعه خواستی شورت مردونه بپوشی یه تکون بده چیزی توش نباشه. سمش خب یک ماچ که بده ول کن دیگه نادخ خدا وکیلی. خب چیکار کنیم الان آوردیم جای خلوت ما اصلا سر رفته. بریم چی بریم چیکار کنیم؟ بریم مسواک بزنیم. کجا داری میری عزیزم؟ بابا این همسایه بالاییمون تازه اومدن. چند وقت اومدن اینجا این زنه هی هر شب داد میزنه من سیر نشدم بازم میخوام من سیر نشدم. بیچاره‌ها فکر کنم ندارن براشون یه ذره غذا پختم ببرم بدن. بدبخت. چیه؟ بدبخت تو چقدر ساده ای. بذار اینجا داغش خودمون بخوریم. من باید واسه اون پسر شیره ببرم. بدبخت ساده.